بسم الله الرحمن الرحیم به نستعین الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و ادب خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه شبکه شارجه، بحثی رو در ارتباط با امت وسط و ایمان امت وسط به پروردگار متعال و رب ذوالجلال داشتیم که در ارتباط با اثبات وجود پروردگار متعال و به همین صورت صفات رب ذوالجلال بحثی رو آغاز کردیم. گفتیم که صفات پروردگار متعال اثباتش برای امت مسلمان یکی از مبناهای فکری و اعتقادیشون هست. ابتداء فکر و اعتقاد توحید بر تصور صحیح امت اسلام و امت وسط در ارتباط با پروردگار متعال هست. صفات پروردگار متعال دو نوع کلی میشه تقسیم کرد. یک نوع صفات ایجاب هست که به الله متعال نسبت میدیم وجود این صفت رو، و نوع دومش صفات سلبی هست که از الله متعال نفی میکنیم اون چه که صفات شایسته او نیست. قرآن کریم برای اینکه امت وسط رو، امت اسلام رو از بین امتها جدا بکنه و از هر جهت مسیرش رو و فکرش رو روشن بکنه، هم اون افکاری که به الله متعال نسبت داده میشه و شایسته مقام رب ذوالجلال نیست، هم اونها رو نفی میکنه و هم اون صفاتی که شایسته مقام الهی هست و ذات او هست رو به اثبات میرسونه. صفات ایجابی در قرآن کریم بسیار زیاد هست. خاتمه اکثر آیات و بلکه ابتدای هر سوره با صفت الرحمن الرحیم دیده میشه و بیشترین صفت هم صفت رحمت پروردگار متعال هست. کل این جهان نشأت گرفته از رحمت رب ذوالجلال هست. وجود ما، نعمت‌هایی که درش هستیم، نظامی که در سایه اون نظام داریم زندگی میکنیم، آخرت و عاقبت و نهایتی که برای این جهان هستی پروردگار متعال در نظر گرفته، تمام این جهان پرتوی از رحمت و حکمت او هست. خلقت او پرتوی از رحمت او هست. رحمت بر همه بندگان خودش، بر همه موجودات و به طور خصوص برای مؤمنینی که ایمان به او میارند و در سایه نظام او زندگی خودشون رو سپری میکنند. حاکمیت و سلطه‌ای که الله متعال بر جهان داره قیوم هست. صفتی هست که در برگیرنده تمام صفات فعلی هست. سرپرست و حاکم مدبر امر جهان هست. کمال قیمومتش در حکمتش هست. کمال قیمومتش در نظم و نظامی که گذاشته هست. کمال قیمومتش در اقتداری که بر جهان داره هست. کمال قیمومتش در حساب و کتاب خلائق هست. کمال قیمومتش در ارسال انبیاء و مرسلین هست. کمال قیمومتش
در تدبیر این نظام آفرینش هست. کمال قیمومتش در هدایت همه موجودات هست. و پروردگار متعال حی هست، حی قیوم هست، زنده پایدار هست. کمال صفات ذاتی در کمال حیاتش هست. کمال حیات در کمال بصیر بودن پروردگار متعال هست. کمال حیات در کمال سمیع بودن پروردگار متعال هست. کمال حیات در کمال علیم بودن پروردگار متعال هست. الله متعال علیم هست، علیم به ذات صدور هست، خبیر بما تفعلون هست. از هیچ چیزی غافل نیست. در عین حال که ما صفات ایجاب رو داریم، صفاتی هست که سلب میکنه از الله متعال اون چی که شایسته اون نیست. سبحان الله عما یصفون، الله متعال پاک از اون چی که وصفش میکنند. و ما الله بغافل عما تعملون، الله متعال غافل نیست از اون چی که شما انجام میدید. و ما کان الله بظلام للعبید، الله متعال ستم به بنده خودش نمیکنه. و الله متعال لم یلد ولم یولد، نه فرزندی رو زاده و نه هم از کسی زاده شده هست. الله متعال قدوس هست، پاک هست، منزه هست از هر عیب و نقصی در هر زمینه‌ای. الله متعال سبوح هست، باز هم از هر نوع شرکی، از هر نوع آلودگی به شرک بندگان انجام میدن منزه و پاک هست. هر دوی این نوع صفات، چه صفات سلبی و چه صفات ایجابی، تفکر و اندیشه توحیدی امت وسط رو شکل میده و بر اساس این تفکر توحیدی هست که انسان مؤمن ایمان خودش رو به الله متعال پایریزی میکنه. الله متعال از زبان نبی خودش به ما به این صورت یادآور میشه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرمایند که ما اصاب احد قط هم ولا حزن فقال اللهم انی عبدک. هیچ انسانی در زندگی خودش مشکلی رو مواجه نمیشه، ناراحتی و اندوهی رو مواجه نمیشه، مگر این که اگر بگه پروردگارا من بنده تو هستم و بنده تو هستم و بنده کنیز تو هستم، پیشانی من به دست تو هست، ناصیتی بیدک ماض فی حکمک، و حکم تو هم در من جاری و ساری هست، و عدل فی قضاؤک، و قضاء تو، حکم تو هم در من عدل هست. اسألک بكل اسم هو لک، از تو میطلبم، متوسل میشم به هر اسمی که از تو هست، هر صفتی که تو داری، صفاتی که ما میدونیم و نمیدونیم، صفاتی که بهش توجهی داریم یا توجه نداریم. سمیته به نفسک، تو نفس خودت رو با اون نام بر خودت اطلاق کردی. او علمته احدا من خلقک، یا این که کسی از خلائق خودت رو آموزش دادی. او انزلته فی کتابک، یا این که در کتابی از کتابهای خودت نازل کردی. او استأثرت فی علم الغیب عندک، یا صفت یا اسمی که در علم غیب نزد خودت گذاشتی که ما نمیدونیم. احاطه کردن بر تو غیر ممکن هست، ما عاجز هستیم. تو برتر و والاتر از اون چی هستی که ما فکر کنیم که بخوایم به تو و بر تو یا در ارتباط تو احاطه علمی پیدا کنیم. ان تجعل القرآن ربیع قلبی و نور صدری، که این قرآن رو بهار دل ما قرار بده و به همین صورت
نور قلب ما قرار بده و جلاء حزنی و ذهاب همی و از بین برنده ناراحتی و اندوه هم قرار بده. این دعا رو کسی نمیکنه مگر اینکه ابدله الله مکانه فرجا، الله متعال بعد از این براش گشایشی رو ایجاد میکنه توسل به اسماء الهی، به صفات پروردگار متعال. امت وسط متوسل به الله متعال میشه، متوسل به غیر الله نمیشه. امت وسط متوسل به قبر و متوسل به نمیدونم اماکنی که بهش اماکن تبرک متبرک میگن نمیشه. حتی وقتی که ما به حج هم میریم توسلمون به الله هست، برکت رو از الله میخوایم، مظاهر عبادی رو انجام میدیم به خاطر اینکه برای اظهار عبودیت در مقام پروردگار متعال. و هیچ نوع، هیچ چیزی، هیچ خلقی نمیتونه در حکم الهی، در اراده الهی تأثیر گذار باشه که ما بهش متوسل بشیم. ما توسلمون به ذاتش هست و به صفاتش هست. به همین صورت الله متعال اسمی رو به عنوان اسم اعظم ازش یاد میشه که هر کسی اون رو بخواد، با اون اسم اعظم الله متعال رو بخواد، اجابت میشه. سمع النبی صلی الله علیه و سلم، نبی صلی الله علیه و سلم فردی رو شنیدن گفتن که اللهم انی اسألک بانک انت الله الاحد الصمد، تو هستی الله، تو هستی یکتا بی‌نیاز، همه به تو نیازمند. صمد در واقع هم صفت سلب نیاز رو از الله سلب میکنه و هم نیازمند بودن همه به الله متعال رو اثبات میکنه. یعنی الله متعال بی نیاز هست و همه به اون نیازمند هستند. صفتی هست که در برگیرنده تمام صفات الهی هست. سوره اخلاص در واقع یکی از جامع ترین سوره های قرآن هست. ثلث قرآن هست، چون یک سوم قرآن توحید هست. قل هو الله احد، یکتا هست در ذاتش، در صفاتش، در کمالش، در وجودش، بی همتا هست. احد بودن دومی رو با خودش نداره. واحد اثنین داره، دوم داره، ولی احد دوم نداره. هیچ احدی با وصف احد وصف نمیشه. این صفت شایسته او هست فقط. قل هو الله احد، فقط او احد یکتاست، در صفاتش یکتاست، در وجودش یکتاست، در حاکمیتش یکتا هست، در حایط روایی یکتا هست. الله الصمد لم یلد ولم یولد، نه زاده شده و نه هم کسی رو زاییده، نه فرزندی رو داره نه فرزند کسی هست. ولم یکن له کفوا احد، و کسی هم باش برابر نبوده، بی عنوان برابر باش نمیتونه باشه. همه اینها در واقع هم صفات، هم نفی صفات عدم لایق به مکان الهی، مقام الهی رو در بر داره، صفات سلبی رو، و هم صفات ایجابی که کمال و جلال پروردگار متعال رو میرسونه. لا اله الا انت المنان بدیع السماوات والارض، تو هستی که دنیا، جهان و آسمان ها و زمین رو بدون مشابه قبل آفریدی. یا ذا الجلال والاکرام، ای صاحب جلال و ای صاحب اکرام. یا حی یا قیوم، ای زنده پایدار و ای زنده‌ای که همه رو قیمومت میکنی، بر همه مدیریت داری. انی اسألک
از تو میطلبند. این جمله رو که به زبانش آورد، فقال النبی صلی الله علیه و سلم، پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که به اصحابشون تدرون ما بما دعا؟ قالوا الله و رسوله اعلم. گفتن که الله و رسولش میدونن که به وسیله چه چیزی دعا کرد، متوسل به چه چیزی شد. پیامبر فرمودن که والذی نفسی بیده لقد دعا الله باسمه الاعظم العظیم الذي اذا دعی به اجاب و اذا سئل به اعطى. به اسم عظیمی متوسل شد که اگر دعا بکنه الله متعال رو بخواد، الله متعال پاسخش رو میده، و اگر از الله متعال چیزی رو طلب بکنه، حاجتی رو طلب بکنه، الله متعال حاجتش رو هم برآورده میکنه. در هر زمینه‌ای دست دعا به الله متعال بلند بکنه، چه نیازی داشته باشه، چه کمکی داشته میخواسته باشه، الله متعال دعاش رو اجابت میکنه. در اینجا هم صفات پروردگار متعال هست. لا اله الا انت المنان بدیع السماوات والارض ذا الجلال والاکرام. در واقع الله لا اله الا هو، یکتایی پروردگار متعال، کمال صفات رب ذوالجلال رو در بر داره. به همین صورت در روایت دیگری اومده که پیامبر صلی الله علیه و سلم شنیدن که یک فردی باز هم جمله دیگه رو به زبان آورد شبیه به این جمله. گفت که الله اسألک بانک الله الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. از تو میخوام پروردگارا، توی یکتایی بی همتای، همه به تو نیازمند، بی نیاز از همه، نه فرزندی رو زاییدی و نه فرزندی تو از کسی زاییده شدی و هیچ کسی هم شبیه تو نیست. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم لقد سأل الله باسمه الاعظم. با اسم اعظم پروردگار متعال الله متعال رو خواست. صفات الهی رو ما به اثبات میرسونیم با کمال اون چی که محتوای این صفات هست، بدون هیچ گونه نقص و بدون هیچ گونه تشبیهی و مطابق با اون چیزی که در قرآن و سنت هست، و بدون هیچ نوع اجتهادی که بخوایم از خودمون اسمی یا صفتی رو به الله متعال نسبت بدیم. امت وسط بر اساس کتاب و سنت به پروردگار متعال صفات و اسما رو نسبت میده، و به همین صورت امت وسط بدون تأویل و بدون تشبیه و بدون تمثیل و بدون معطل کردن معنای اسما و صفات ایمان داره به تمام اسما و صفاتی که در قرآن و سنت براش نقل شده. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.